سلام بچه ها، امیدوارم حالتون عالی باشه. اینجا FLX. امروز میخوام طریقه چیدن 808 رو توی ریتم ترپ یا حالا گنگ توی کارهای ترپ بهتون آموزش بدم. خب سمپلمون انتخاب کنیم. یه سمپل چاق انتخاب کنیم. خب روش اول از همه کلیک راست میکنیم، کاتی تلف رو میزنیم که نوتا رو هم نیان، کششش دست خودمون باشه. بعد از تو انولوپ اتک رو میگیریم، هولد رو زیاد میکنیم، دیکه و ساستین هم میگیریم. خب میریم رو پیانو رول، ریتم رو میذارم. ببینید این چیدنش کاملا سلیقه‌ایه و هر کسی یه جوری میچینه، بسته به سلیقه تنظیم کننده و کسی که میخواد رو کار بخونه داره. من معمولا خلوت دوست دارم، ولی حالا میچینم یه جوری که راحت شما متوجه شید. بچه واسه پیچ کردن و اسلاید کردن از این گزینه میریم دقیقا اکتاو بالای همین نوت میذاریم. هر چقدر اینو بیشتر بکشید، نگاه کنید، هرچی اینو بیشتر بکشید زمانش بیشتر میشه تا به اون نوت برسه. حالا کوتاهش میکنم، میبینید سریع به اون نوت میرسه. خب من یکم کندش میکنم، گوش بدیم. هر جور دوست داشته باشید میتونید بچینید. حالا من اینجوری چیدم، گوش بدیم.